اینجا دوشنبه. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین حکایت کردیم که شیروی پسر خسرو شد در ایران شاه نو و همانا دو خردمند بارگاه خراد برزین و اشتاگوشسب را به تیسفون نزد پدرش فرستاد و بر او زبان طعنه و ملامت گشاد که از بدکاری ها این کردی و آن تا محروم شدی از تخت کیان. به یادش آورد که تو شدی باعث ریختن خون پدر و به هر مرز و بوم پراکندن سران لشکر. قیصر روم به تو لشکر و دختر داد، ولی با یک چوب پوده دار مسیحا نکردیش شاد. سپس گستهم و بیندوی را که بر تو بودند وفادار بکشتی زار و سرانجام عمر 16 پسرت در زندان گذشت نه در برد. شاه نو این همه آورد به لب و گفت به پدر که برای گناهان پوزش بطلب تا بخشدت خدای و به نیکی شودت رهنمای. چون فرستادگان این سخنان به خسرو رساندند، دل او را در خون نشاندند. پاسخ فرستاد خسرو که حرف تو نیست این کهنه و نو، تو چندان خرد نداری و گفته های دشمنان پیش من آری. نخست پدرم هرمز مرا نداد روز و چون فراری شدم من بر او پیروز شد دشمن. آره پاس می داشتند مرا گستهم و بیندوی، ولی قاتلان پدرم بودند و کشتمشان از این روی. فرزندانم به نام در زندان بودند، در اصل چون شاهان بودند که از همه بودند فراز و به چیزی نداشتند نیاز. پند داد خسرو به پسرش قباد که از تملق اطرافیانش نباشد شاد، زیرا همه بنده سیم و زرند و بس، کسی را نیابی تو فریاد رست. اگر حالا بدی من میگویند، فردا آزار تو میجویند. اینک شنونده های ارجمند ادامه داستان را بشنوند. گوینده ها نظر یزدانی، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده و کمینه. ادامه پاسخ خسرو قباد را. کنون چون شنیدم ز فرمان تو، جهان را بد آمد ز پیمان تو. نماند کس اندر جهان رامشی، نباید گزیدن جز از خاموشی. همی کرد خواهی جهان پرگزند، پر از درد کاری و ناسودمند. همی پرگزندان که نزدی تو اند، که تیره شبان اورمزدی تو اند.
همه داد خواهند تختت بباد. بدان تا نباشی بگیتی تو شاد، چو بودی خردمند نزدیکی تو، که روشن شدی جان تاریکی تو. بدادن نبودی کسی را زیان، که گنج رسیدی به ارزانیان. ایا پوری کم روزی اندک خرد، روانت ز اندیشه رامیش برد. چنان دان که این گنج ما پشت توست، زمانه کنون پاک در مشت توست. هم آرایشی پادشاهی بود، جهان بی درم در تباهی بود. شود بی درم شاه بی دادگر، تهی دست را نیست هوش و هنر. به بخشش نباشد ورا دستگاه، فسوسی بخواند بزرگش نه شاه. وریدون که از تو به دشمن رسد، همه بت به دستی برهمن رسد. ز یزدان پرستنده بیزار گشت، از او نام و آواز تو خوار گشت. چو بی گنج باشی نیابی سپاه، تو را زیر دستان نخوانند شاه. سگان به که خواهنده نان بود، چو سیرش کنی دشمنی جان بود. دگر آن که گفتی ز کار سپاه، که در بومها برنشاندم به راه. ز بی دانشیت آن نیامد پسند، ندانی همه راه سود از گزند. چنین است پاسخ که از رنج من، فراز آمد آن نامور گنج من. ز بیگانگان شهرها بستدیم، همه دشمنان را به هم برزدیم. بدان تا به آرام بر تخت ناز، نشینیم بی رنج و گرم و گداز. سواران پراگنده کردم به مرز، پدید آمد اکنون ز ناارض ارز. چو از هر سوی باز خوانی سپاه، کشاده ببیند بداندیش راه. که ایران چو باغی است خرم بهار، شکفته همیشه گلی کامگار. پر از نرگس و نار و سیب و بهی، چو پالیز گردد ز مردم تهی. یکایک سپرغم زبون برکنند، همان شاخ نار و بهی بشکنند. سپاه و سلیح است دیوار او، به پرچینش بر نیزه ها خار او. اگر بفکنی خیره دیوار باغ، چه باغ و چه دشت و چه دریا چه راه. نگر تا تو دیوار او نفگنی، دل و پشت ایرانیان نشکنی. کزان پس بود غارت و تاختن، خروش سواران و کین آختن. زن و کودک و بوم ایرانیان، به اندیشه بد منه در میان. چو سال چنین بر تو بر بگذرد، خردمند خواند تو را بی خرد. من ایدون شنیدم که جای مهی، همه مردمی ناسزا را دهی. چنین دان که نوشین روان و قباد، به اندرز نامه در این کرد یاد. که هر کو سلیحش به دشمن دهد، همه خویشتن را به کشتن دهد. که چون باز خواهد کش آید به کار، بداندیشه با او کند کارزار. دگر آن که دادی ز قیصر پیام، مرا خواندی دو دل و خویش کام. سخنها نه از یادگاری تو بود، که گفتاری آموزگاری تو بود. وفا کردن او و از ما جفا، تو خود کی شناسی جفا از وفا. بدان پاسخ این آید ای کم خرد،
نگویم جز این نیز کاندر خورد. تو دعوا کنی هم تو باشی گوا، چون این مرد بخرد ندارد روا. چو قیصر ز گردی بلا رخ بشست، به مردی چو پرویز داماد جست. هر آن کس که گیتی به بد نسپرد، به مغز اندرش هیچ باشد خرد. بداند که به حرام بسته میان، ابا او یکی گشته ایرانیان. بر رومی سپاهش نشاید شکست، نیاید روان ریگ بر کوه دست. بدان رزم یزدان مرا یار بود، سپاهی جهان پیش من خوار بود. شنیدند ایرانیان آنچه بود، تو را نیز از ایشان بباید شنود. مرا نیز چیزی که بایست کرد، به جای نیاتوس روزی نبرد. ز خوبی و از مردمی کردم، به پاداش آن روز بشمردم. بگوید تو را زاد فرخ همین، جهان را به چشمی جوانی مبین. گشسپ آن که بود نیز گنجور ما، همان موبدی پاک دستور ما. که از گنج ما بدره بود 3000، که دادم بدان رومیان یادگار. نیاتوس را مهره دادم 1000، ز یاقوت سرخ از دری گوشوار. کجا سنگ هر مهره بود 1000، ز مثقال گنجی چو کردم شمار. همان جامه دیبای چینی 1000، از او 5 زربفت گوهر نگار. مران هر یکی را درم 100,000، بدادی بها مرد پرهیزگار. همان دور خوش آب بگزیده 100، کز او مرد دانا ندید ایچ بد. که هر گوهری را درم 30,000، بدادی بها مرد گوهر شمار. 100 اسپی گران مایه 50 بزین، همه کرده از آخوری ما گزین. دیگر ویژه با ژولی دیوه بودند، که در دشت با باد همره شدند. به نزدیک قیصر فرستادمین، پس از خواسته خواندم آفرین. زیداری مسیحا که گفتی سخن، به گنج اندر افگنده چوبی کهن. نبود زان مرا هیچ سود و زیان، ز ترسا شنیدی تو آواز آن. شگفت آمدم زان که چون قیصری، سرافراز مردی و کنداوری. همان گرد بر گرد آن بخردان، همه فیلسوفان و هم موبدان. که یزدان چرا خواندان کشته را، گر این خشک چوبی تبه گشته را. گراندار بیکار یزدان بودی، سری ماه را اور مزد آن بودی. برفتی خود از گنج ما ناگهان، مسیحا شد و نیستی در جهان. دیگر آن که گفتی که پوزش بگوی، کنون توبه کن راه یزدان بجوی. ورا پاسخ این بود که ریزنده باد، زبان و لب و دست و پای قباد. مرا تاج یزدان به سر برنهاد، پذیرفتم و بودم از تاج شاد. به یزدان سپردم چو او باز خواست، ندانم زبان در دهانت چراست. به یزدان بگویم نه با کودکی، که نشناسد او بد ز نیک اندکی. همه کار یزدان پسندیدم، همان شور و تلخی بسی دیدم.
مرا بود شاهی 38 سال، کس از شهریاران نبودم همال. کسی کین جهان داد دیگر دهد، نه بر من سپاس همی برنهد. بدین پادشاهی کنم آفرین، که آباد بادا بدانا زمین. چو یزدان بود یار و فریاد رس، نیازد به نفرین ما هیچ کس. بدان کودکی تیز و نادان بگوی، که ما را کنون تیره گشت آبروی. که پدرود بادی تو تا جاودان، سر و کار ما باد با بخردان. شما ای گرامی فرستادگان، سخنگوی و پرمایه آزادگان. زی من هر دو پدرود باشید نیز، سخن جز شنیده مگویید چیز. کنم آفرین بر جهان سر به سر، که او را ندیدم بجوز در گذر. بمیرد کسی کو ز مادر بزاد، ز خسرو که یاد آوری یاد باد. چو هوشنگ و طهمورث و جمشید، کز ایشان جهان شد به بیم و امید. که دیو و دد و دام فرمانش برد، چو روزی درازش سر آمد بمرد. فریدون فرخ که او از جهان، بدی دور کرد آشکار و نهان. ز بد دستی ضحاکی تازی ببست، به مردی ز چنگی زمانه نرست. چو آرش که بردی به فرسنگ تیر، چو پیروز قارون یلی شیرگیر. خباد آن که آمد ز البرز کوه، به مردی جهاندار شد با گروه. که از آبگینه همی خانه کرد، وزان خانه گیتی پر افسانه کرد. همان نیز کاووسی زور آزمای، که بگریفت گیتی به تدبیر و رای. همان شد سوی این بلند آسمان، که آگه نبود او ز گشت زمان. همه در خوشاب بود پیکرش، ز یاقوتی رخشنده بودی درش. سیاووش همان نامداری هژبر، که کشته است روزی جوانی دو ببر. کجا گنگ دیش کرد جای برنج، وزان رنج دیده ندید هیچ گنج. کجا شد شهی ترک افراسیاب، که دیگر چنو کس نبیند به خواب. کجا گستم و زال و اسفندیار، کز ایشان سخن ماند مان یادگار. چو کیخسروی شیری آزاد مرد، کجا شیر بگریفت اندر نبرد. چو رودرز و 70 پوری گزین، سواران میدان و شیران کین. چو گشتاسپ شاهی که دینی بهی، پذیرفت و زو تازه شد فرهی. کجا رفت اسکندری نامور، کزو گشت اقلیم زیر و زبر. چو جاماسپ کاندر شماری سپیر، فروزنده تر بود ز گردنده مهر.
همان نامور شاه بهرامی گور، که چون او نبود کس به مردی و زور. به بخشندگی شه چو او خود نبود، نیارست گردون سرش را بسود. نیایی منان ماهی روشن روان، جهاندار کسرای نوشیروان. کجا شد 47 شاهی جهان، همه کار ایشان شدند در نهان. شدند آن بزرگان و دانندگان، سواران جنگی و خوانندگان، که اندر هنر این از آن به بودی. بس حالان یکی از دیگر مه بودی. بپرداختند این جهانی فراخ، بماندند ایوان و میدان و کاخ. ز شاهان مرا نیز همتا نبود، وگر سال را چند بالا نبود. جهان را سپردم به نیک و به بد، نماندم که روزی به من بد رسد. بسی راه دشخوار بگذاشتم، بسی دشمن از پیش برداشتم. همه بوم ها پر ز گنجی من است، کجا آب و خاک است رنجی من است. چو زین گونه بر من سر آمد جهان، همی تیره گردد امیدی مهان. نماند به فرزند من نیز تخت، بگردد ز تخت و سر آیدش بخت. فرشته بیاید یکی جان ستان، بگویم بدو جانم آسان ستان. به توبه دلی راست روشن کنم، به آزاری خویش جوشن کنم. گذشتن چو بر چین ور پل بود، به زیری پی اندر همه گل بود. درست است گفتار خوانندگان، جهان دیده و پاک دانندگان. که چون بختی بیدار گیرد نشیب، ز هر گونه دید باید نهیب. چو روزی مهی بر کسی بگذرد، اگر باز خواند ندارد خرد. پیامی من این است سوی جهان، به نزدی مهان و به نزدی کهان. شما نیز پدرود باشید و شاد، ز من نیز بر بد مگیرید یاد. بسی بر نیاید بدین روزگار، که آن شاه و آن لشکری نامدار. همه یکدیگر را به کشتن دهد، به بوم و به بر آتش اندر زند. پدر کشته گردد به دستی پسر، پسر هم بدان سان به دستی پدر. بداندیش ما آن کجا گفت کرد، ز کردار ناخوب و آوای سرد. چو ما رفته باشیم کیفر برند، نه بس روزگار از جهان برخورند. چو بر ما سر آمد شهی و مهی، چی شیرو چی دیگر به شاهنشهی. چو 80 خرادی بر زین گو،
شنیدند پیغام آن پیش رو، به پیکان دلی هر دو دانا بخست. به سر بر زدند آن زمان هر دو دست، ز گفتار هر دو پشیمان شدند. تپنچه بر رخسارگان بر زدند، به بر همه جامشان چاک بود. سری هر دو دانا پر از خاک بود. برفتند گریان ز پیشش به در، پر از درد دل پر ز اندوه سر. به نزدیک شیروی رفتان دو مرد، پرآژنگ رخسار و دل پر ز درد. یکایک بدادند پیغام شاه، به شیروی بی مغز و بی دستگاه. افسوس خوردن شیرویه بر خسرو پرویز و ناخوش شدن سرداران از آن. چو بشنید شیروی بگریست سخت، دلش گشت ترسان از آن تاج و تخت. چو از پیش برخاستند آن گروه، که او را همه داشتند ستوه. به گفتار زشت و به خون پدر، جوان را همه سوختند جگر. فرود آمد از تخت شاهی قباد، دو دست گرامی به سر برنهاد. از آن غم فرو ماند از خورد و خواب، ز اندوه خسرو دو دیده پرآب. ز مژگان همه بر برش خون چکید، چو آگاهی آن به لشکر رسید. از آن گریه و زاری شهریار، شدند آن همه لشکرش ترسگار. به یک جای یکسر به گرد آمدند، ز خسرو همه داستان ها زدند. که پرویز اگر برنشیند به گاه، بود دار جای سران سپاه. چو برزد سر از تیره کوه آفتاب، بداندیش را سر برآمد ز خواب. برفتند یکسر سوی بارگاه، چو بشنید بنشست بر تخت شاه. برفتند گردن کشان پیش او، ز گردان بیگانه و خویش او. نشستند با روی کرده دژم، زبانشان نجنبید بر بیش و کم. بدانست که ایشان بر آن سان دژم، نشسته چرا اند با درد و غم. بد ایشان چنین گفت کان شهریار، کجا باشد از پشت پروردگار. که غمگین نباشد به درد پدر، نخوانمش جز بدتن و بدهنر. نباید که دارد به دو کس امید، که او پرده‌تر باشد از پودبید. چنین یافت پاسخ ز مرد گناه، که هر کس که گوید پرستم دو شاه. تو او را به دل ناهشیوار خوان، وگر ارجمند شود خاردان. چنین داد شیروی پاسخ که شاه، چو بی گنج باشد نیابد سپاه. سخن چرب رانیم یک ماه نیز، ز راه درشتی نگوییم چیز. مگر شاد باشیم ز اندرز اوی، که گنج است سر تا سر این مرز اوی. چو پاسخ شنیدند برخاستند، سوی خانه ها رفتن آراستند.
به حالیگران شاه شیروی گفت که چیزی ز خسرو نشاید نهفت. به پیش همه خوان زرین نهید، خورش ها برو چرب و شیرین نهید. برنده همی برد و خسرو نخورد، ز چیزی که دیدی به خوان گرم و سرد. همه خوردش از دست شیرین بودی، که شیرین به خوردنش غمگین بودی. نبودی جز شاه را نیک یار، همو بود روز و شب انده گسار. ابا شاه بودی به بیم و امید، که لرزان از او بود چو از باد بید. برآمد بر این کار یک ماه باز، شب و روز خسرو به درد و گداز. همه یاد کرد از گناه و بزه، ندانست از آن زندگانی مزه. شیون باربد بر خسرو. کنون شیونی باربد گوش دار، سری مهر مهتر به آغوش دار. چو آگاه شد باربد زانک شاه، بپرداخت ناکام و بیرای گاه. همی چاره سازند بر کشتنش، سپه را دریغ است از بستنش. ز جهرم بیامد سوی تیسفون، پر از آب مژگان و دل پر ز خون. بیامد بدان خانه او را بدید، شده لعل رخسار او شنبلید. زمان همی بود بر پیش شاه، خروشان بیامد سوی بارگاه. همی پهلوانی برو مویه کرد، دو رخساره زرد و دل پر ز درد. همی گفت الا ای ردا خسروا، بزرگا سترگا دلاور گوا. کجات آن بزرگی و آن دستگاه، کجات آن همه فر و بخت و کلاه. کجات آن همه برز و بالا و تاج، کجا آن همه یاره و تخت عاج. کجات آن شبستان و رامشگران، کجات آن دیج و بارگاه سران. کجات افسر و کاویانی درفش، کجات آن همه تیغهای بنفش. کجات آن سرافراز جان اوسپار، که با تخت زر بود و با گوشوار. کجات آن سری خود و زرین زره، ز گوهر فکنده گره بر گره. کجات اسب شبدیز زرین رکیب، که زیری تو اندر بودی ناشکیب. کجات آن سواران زرین ستام، که دشمن شدی تیغشان را نیام. همه گشته از جان تو ناامید، کجات آن حیونان و پیلی سپید. کجات آن همه راهوار اشتران، ایماری زرین و فرمانبران. کجات آن سخنگوی شیرین زبان، کجات آن دل و رای روشن روان. ز هر چیز تنها مرا ماندی، ز دفتر چنین روز کی خواندی. مبادا که گستاخ باشی بدر، که زهرش فزون آمد از پای زهر. پسر خواستی تا بود یار و پوش، کنون از پسر بختت آمد به موش. ز فرزند شاهان به نیرو شوند، ز رنج زمانه به آهو شوند. شهنشاه را فر و نیرو بکاست، چو بالای فرزند او گشت راست. هر آن کس که او کار خسرو شنود،
به گیتی نبایدش گستاخ بود. همه بوم ایران تو ویران شمر، کنام پلنگان و شیران شمر. سری تخم ایرانیان بود شاه، که چون او نبیند کسی تاج و گاه. شد این تخمه ویران و ایران همان، برآمد همه کامه بدگمان. فزون زین نباشد کسی را سپاه، ز لشکر که آمدش فریاد خواه. گزند آمد از پاسبان بزرگ، کنون اندر آید سوی رخنه گرگ. به شیروی گویند بی شرم شاه، نه این بود سزاوار این پیشگاه. نباشد سپاهی تو هم پایدار، چو برخیزد از چار سو کارزار. روانی تو را دادگر یار باد، سری بدسگالت نگونسار باد. و یزدان و نام تو ای شهریار، به نوروز و مهر و به خرم بهار. اگر دست من زین سپس نیز رود، بسازد مبادا به من بر درود. بسوزم همه آلتی خیش را، بدان تا نبینم بداندیش را. ببرید هر چار انگشت خیش، بریده همی داشت در مشت خیش. چو در خانه شد آتشی برفروخت، همه آلتی خیش یک سر بسوخت. خواستن بزرگان از شیروی مرگ خسرو و کشته شدن او به دست مهر هرمزد. هر آن کس که بود نزد آن شهریار، شب و روز ترسان بود از روزگار. چو شیروی ترسنده و خام بود، همان تخت پیش اندرش دام بود. بدانست مردم شمر هر کی بود، که روزی بزرگی نخواهد غنود. برفتند هر کس که بد کرده بود، بدان کار تا بندر آورده بود. ز درگاه یک سر به پیش قباد، از آن کار بیداد کردند یاد. که یک بار گفتیم و این دیگر است، تو را خود جز این داوری در سر است. نشسته به یک تخت زر بر دو شاه، یکی گاهدار و یکی زیرگاه. چو خویشی فزاید پدر بر پسر، همه بندگان را ببرند سر. نه من در این کار هم داستان، مزن پیش ما زین سپس داستان. بترسید شیروی و ترسنده بود، که در چنگ ایشان یکی بنده بود. چنین داد پاسخ که شیر بدان، نیارد مگر مردمی زیشت نام. شما را سوی خانه باید شدن، بدین اندرون رای باید زدن. بجوید تا کیست اندر جهان، که این رنج بر ما سر آرد نهان. کشنده همه جست بدخواه شاه، بدان تا کنندش نهانی تباه. کس اندر جهان زهره آن نداشت، ز مردی همان بهره آن نداشت. که خونی چنین خسرو ریختی، همه کوه در گردن آویختی. ز هر سو همه جست بدخواه شاه، چنین تا بدیدند مرد برا. دو چشمش کبود و دو رخساره زرد، تن خشک و پرموی و لب لاژورد. پر از خاک پای و شکم گرسنه، سری مردی بیدادگر برهنه. ندانست کس نام او در جهان، میانی مهان و میانی کهان. بر زاد فرخ بود این مرد زیشت، که هرگز مبیناد خورم بهشت. چو بشنید بدخوی از او داستان، به گفتار او گشت هم داستان. بدو گفت که این رنج کاری من است،
چو سیرم کنی این شکاری من است. بدو گفت رو گر توانی بکن، وزین نیز مگشای لب در سخن. یکی کیسه دینار دارم تو را، چو فرزند خود یار دارم تو را. یکی خنجری تیز بیستد چو آب، بیامد کشنده سبک پرشتاب. چو آن بدجهش رفت نزدیک شاه، ورا دید با بنده در پیشگاه. بلرزید خسرو چو او را بدید، سیرشکش ز مژگان بر رخ برچکید. بدو گفت ای زیشت نامی تو چیست، که زاینده را بر تو باید گریست. مرا مهر هرمزد خوانند گفت، غریبم بدین شهر و بی یار و جفت. چنین گفت خسرو که آمد زمان، به دست فرومایه بدگمان. به مردم نماند همه چهر اوی، به گیتی نجوید کسی مهر اوی. یکی ریدک پیش او بود به پای، به ریدک چنین گفت ای رهنمای. برو تشت آب آر و مشک و عبیر، یکی پاکتر جامه دلپذیر. پرستنده بشنید آواز اوی، ندانست کودک همه راز اوی. ز پیشش بیامد پرستار خود، یکی تشت زرین بر شاه بود. ابا جامه و آب دستان و آب، همه کرد خسرو و بردن شتاب. چو برسم بدید اندر آمد به باش، نگاهی سخن بود و گفتار ژاژ. چو آن جامه ها را بپوشید شاه، به زمزم همه توبه کرد از گناه. یکی چادر نو به سر برکشید، بدان تا رخی جانستان را ندید. بشد مهر هرمزد خنجر به دست، در خانه پادشاه را ببست. سبک رفت و جامه از او در کشید، جگرگاه شاه جهان را درید. بدین گونه گردد جهان جهان، همه راز خویش از تو دارد نهان. سخن سنج بیرنج اگر مردی لاف، نبیند ز کردار او جز گزاف. اگر گنج داری و گر کرم و رنج، نمانی همان در سرای سپنج. به آزاری و راستی برگزین، چو خواهی که یابی بداد آفرین. چو آگاهی آمد به بازارگاه، که خسرو بر آن گونه بر شد تباه. همه بدگمانان به زندان شدند، به ایوان آن مستمندان شدند. گرامی 10 و 5 فرزند بود، به ایوان شاه آن که با بند بود. به زندان بکشتندشان بی گناه، بدانگه که برگشته شد تخت شاه. چو بشنید شیروی چندی گریست، وزان پس نگهبان فرستاد 20. بدان تا زن و کودکانشان نگاه، بدارد پس از مرگ آن کشته شاه. جهاندار چیزی نیارست گفت، همه داشت آن اندوه اندر نهفت. شد آن پادشاهی و چندان سپاه، بزرگی و مردی و آن دستگاه. که کس را ز شاهنشهان آن نبود، نه از نامداران پیشین شنود. خردمند گوید نیابد بها، هر آن کس که ایمن شد از اژدها. جهان را مخوان جز دلاور نهنگ، بخاید به دندان چو گیرد به چنگ. سر آمد کنون کار پرویز شاه، شد آن نامور تخت و گنج و سپاه. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.